درود به همه عزیزان و دوستداران تکنولوژی. در ادامه مباحث گوگل کلاودمون امروز میخوایم یه اپلیکیشن ساده، یه بوکشلف با استفاده از پایتون و فلاسک ایجاد بکنیم و اپلیکیشن سرور یونیکورن. نکته ای که اینجا بگم، ما قرار نیست الان آموزش پایتون بدیم یا آموزش فلاسک بدیم، فقط میخوایم ببینیم چجوری میتونیم از این تکنولوژی ها استفاده بکنیم یه اپلیکیشن ساده رو روی گوگل کلاود دیپلوی بکنیم. ممکنه توی یه سری ویدیوهایی حالا یه روزی اگه فرصت بشه بحث پایتون و فلاسک و اینا رو آموزش بدیم، ولی فکر می‌کنم اونها رو دیگه خیلی آموزش‌های زیادی براش وجود داره و میتونید ازش استفاده بکنید. شاید یه روزی ما هم بهش بپردازیم، ولی امروز قصدمون نیست. برای همین سعی می‌کنیم از کدهای آماده هم استفاده بکنیم که سریع‌تر بتونیم مراحل دیپلوی کردن یه اپلیکیشن ساده رو با هم ببینیم. خب اولین کاری که میکنیم میام یه دایرکتوری برای اپلیکیشنمون ایجاد میکنیم. بعد از اینکه دایرکتوری رو ایجاد کردیم یک فایلی میخوایم که ریکوایرمنت ها رو بهش معرفی بکنیم. بعد از روی اون فایل در واقع ریکوایرمنت هامون رو اینستال میکنیم. خب اگر نگاه بکنید ما توی این فایلمون اینجا چه چیزهایی رو گفتیم؟ بذارید من این پنل اینجا رو ببندم که مزاحممون نباشه. خب گفتیم فلاسک میخوایم ورژن 2.33 که فکر کنم اگه ورژن 301 یه ورژن بالاتر استفاده کنیم بهتر باشه و به این صورت میتونیم این فایل رو کرییت بکنیم، فایل requirements تکست و یونیکورن رو هم که گفتیم نیاز داریم. خب بعد از اینکه این فایل رو کرییت کردیم باید ریکوایرمنت هامون رو با پایپ اینستال بکنیم. ریکوایرمنت هامون دانلود میشه و حالا چند ثانیه بیشتر طول نمیکشه اینستال میشه. یکی از ریکوایرمنت هامون احتمالاً کامپتیبل نیست. الان میگه شما پروتوبافی که دارید ورژنش پایین تره، ولی فکر نمی کنم این خیلی مشکل خاصی برای ما ایجاد بکنه. بریم ادامه کار رو داشته باشیم. خب ما یه دونه فایل میخوایم ایجاد بکنیم برای دیتابیس. فایلی که برای دیتابیس میخوایم ایجاد بکنیم قطعاً مثلا یه بوک جدید میخوایم کرییت بکنیم، بوک ها رو با توجه به آیدیشون بخونیم، آپدیت بکنیم، دیلیت بکنیم، همین چند عمل اصلی و لیستشون رو ببینیم. ضمن اینکه برای شروع میخوایم از دیتابیس این مموری خود پایتون استفاده بکنیم. الان کدش رو میارم با هم میبینیم که چه کدی رو قراره استفاده بکنیم. همیشه هم یادتون باشه اینجا یه محیط ادیتور هم هست، اوپن ادیتور، که میتونید ازش استفاده بکنید. خب من این دستوری که اینجا گذاشتم اگر ببینید گفتیم که یه دونه دی بی این مموری میخوایم. next ID رو چجوری میگیره؟ آیدی current رو به اضافه 1 میکنه. read book با book ID میره از توی اون دیکشنری میخونه و میاره. create داریم. خب من اگه اینها رو از ادیتور به شما نشون بدم شاید ریدبل تر باشه، راحت تر بتونیم با هم ببینیم. الان اگر نگاه بکنید توی این بوک شلفمون یه دونه فایل پایتون درست کردیم که next ID رو جنریت بکنه. یه متد بتونه آیدی کتاب بگیره برگردونه، یه متد بتونه یه دونه کالکشن بگیره، یه دونه کتاب برای ما ایجاد بکنه. آپدیت هم که میاد اطلاعات کتاب رو
در واقع آپدیت میکنه، دیلیت هم که دیلیت میکنه، لیست هم که لیست کلی کتاب ها رو برای ما برمیگرده. خب تا اینجا پس فایل دیتابیسمون رو هم ایجاد کردیم. حالا ما یه سری فایل HTML هم میخوایم دیگه که احتمالا خیلی ساده است که چند تا تگ HTML داشته باشیم، یه صفحه‌ای که بتونیم کتاب ها رو ببینیم، یه صفحه‌ای که بتونیم کتاب رو ایجاد بکنیم و غیره. اولین کاری که میکنیم یه دونه بیس HTML ایجاد میکنیم که اون نویگیشن بار و در واقع چیزهای عمومی وبسایت ما رو داشته باشه که صفحات دیگه بتونن ازش اینهریت بکنن، ارث ببرن و نمای کلی سایتمون حفظ بشه. خب من یه اند فایل اینجا جا انداختم متاسفانه. خب اینم از فایل HTML مون. اگر اینجا بیاین و رفرش بزنید ببینید که توی تمپلیت بیس HTML مون رو هم ساختیم. شما میتونید از UI هم استفاده بکنید که حالا این دیگه بستگی داره که هر کسی بیشتر چجوری راحته و چجوری میتونه این کار رو انجام بده. خب ما یه فایل لیست میخوایم که بتونه لیست کتاب ها رو به ما نشون بده. یه فایل در واقع ویو میخوایم که بتونیم دیتیل مثلا یه کتاب رو با هم ببینیم. این رو هم ایجاد میکنیم. بعد از اینکه من اینها رو ایجاد کردم از توی ادیتور با هم درشون میبینیم. یه فرم داریم که فرم insert update delete هست. اگر خواستیم یه کتاب جدید در واقع ایجاد بکنیم یا کتابی رو آپدیت بکنیم هم ایجاد کردیم. خب بریم اینها رو با هم ببینیم. یه دونه بیس درست کردیم. بیسمون که فقط یه نوار داره و یه منو داره که بتونیم بوکس ها رو فرضاً ببینیم. یه دونه فرم داریم. فرممون همینجوری که میبینید حاوی 2-3 تا فیلد: نویسنده کتاب، تایتل کتاب، پابلیش دیت، دسکریپشن، که اینها رو همه رو سابمیت میکنه برای سیو و میفرسته به سیو. نکته ای که هست ما اینجا گفتیم از بیس ارث ببره، یعنی در واقع بیس رو میتونه داشته باشه. اکشنش هم گفتیم بوک. خب لیست ما یه لیستی هست، میبینید که یک فور ایچ گذاشتیم که بتونیم لیست کتاب ها رو ببینیم. ویو هم برای این هست که ما یک کتاب رو به صورت تکی بتونیم ادیت کنیم یا دیلیت کنیم و حالا مثلا اطلاعاتش رو داشته باشیم. این تا اینجای کار ما بود. خب حالا ما یک فایل مینی هم احتیاج داریم که متدهای اصلیمون رو که فلاسکمون رو در واقع آپدیت میکنه رو فلاسکمون رو در واقع کانفیگ میکنه رو داشته باشیم. بریم اون فایل رو هم ایجاد بکنیم. من فایل های این رو از یک مثال آماده استفاده میکنم که برای اینکه راوتینگ ها رو تعریف بکنیم و غیره. بازم میگم من الان خیلی نمیخوام ریز بشم توی موضوعات پایتون و فلاسک و تصورمون اینه که شما اینها رو میدونید. خب یک فایل مین هم ایجاد کردیم که از فلاسکمون در واقع استفاده میکنه و میاد این متد ها رو دیفاین میکنه که متد لیست قراره چیکار بکنه، متد ویو قراره چیکار بکنه و از دیتابیسمون میخونه. چون ما متد های دیتابیسیشو نوشتیم ولی متد ما به ازای پایتونی براش نداشتیم که بیا صفحات رو رندر بکنه. حالا اینجا میخوایم در واقع صفحات رو رندر بکنیم و لیست ها رو به صفحات بگیم. خب تا اینجا کارمون انجام شد. خب
برگردیم به دایرکتوری روتمون و لیست فایل همون رو ببینیم. خب لیست فایل همون رو اینجا میبینیم که البته تو محیط ادیتور هم من بهتون نشون دادم. حالا میخوایم در واقع اپلیکیشن سرور یونیکورنمون رو روی یک پورتی مثلا پورت 8080 رانش بکنیم. چند ثانیه طول میکشه که اپلیکیشن ما ران بشه. میبینید اپلیکیشن ما اینجا ران شد. این اون منوی بود که توی بیس درست کردیم. این منوی در واقع ایجادمون بود که حالا من میخوام یه بوک ایجاد بکنم. مثلا اسم کتاب رو میذارم یه کتاب. اینجا ببینیم چی داریم رو میزمون که اسمشو بنویسیم. مثلا یک کتابی هستش که Power of Leadership. کتاب Power of Leadership رو ما انتخاب کردیم از مثلا آترش هم مارک، سالش هم 2025، دسکریپشنش هم نیو فرض. این رو اگر سیو بکنید اینجا میبینید این کتاب رو. حالا اگر دیلیت بوک بخواید بزنید این رو میتونید دیلیتش هم بکنید. حالا من یکی دیگه سریع ایجاد بکنم. اینجا میتونید این رو ادیت بکنید یا ایجاد بکنید. حالا میریم تو بوکس، مثلا تست 2. میبینید این چند تا کتابیه که من ایجاد کردم. 2 تا کتاب الان ایجاد کردم که لیستش اینجا دارم. حالا برم توی هر کدوم از اینا میتونم ادیت کنم یا در واقع دیلیتشون بکنم. یه اپلیکیشن خیلی ساده ای رو اینجا تونستیم با هم راه بندازیم. خب من یه کنترل C اینجا زدم که در واقع اپلیکیشن هم استاپ بشه. ولی تا اینجا یه نکته‌ای داشتیم. نکته‌ای که تا اینجا داشتیم این بود که کدهایی که ما الان استفاده کردیم دیتابیس ما این مموریه و اتفاق خوبی براش نمیافته. چرا اتفاق خوبی براش نمیافته؟ به خاطر اینکه دیتاها واقعا داره جایی سیو نمیشه. خب چیکار میتونیم بکنیم که اطلاعاتمون واقعا یه جایی سیو بشه؟ بهترین کاری که میتونیم بکنیم این هستش که از دیتابیس های مثلا فایرستور استفاده بکنیم. خب برای اینکه بریم از یه دیتابیس فایرستور استفاده بکنیم میتونیم بیایم اینجا توی All Product دیتابیس فایرستور. این که فایرستور چی هست رو قبلا با هم دیدیم. خب یه فایرستور دیتابیس میزنیم. ما عرضم بازو شما همون مدل نیتیوش رو انتخاب میکنیم. لوکیشن تایپش رو هم اینجا میتونیم سینگل ریجن مثلا بزنیم. حالا یه ریجنی هم براش در نظر میگیریم، یوروپ وست. من اکانتم اکانت در واقع لب هست، بنابراین حالا خیلی هم قدرت انتخاب اینجا ندارم. کرییت رو که میزنیم دیتابیسمون کرییت میشه. خب حالا نکته‌ای که وجود داره، ما تو ریکوایرمنت هامون الان
یه فایل ریکوایرمنت یادتونه داشتیم. توی ریکوایرمنت هامون ما الان API های فایر استور رو هم نیاز داریم. پس میایم اینجا فایر استور رو هم اضافه میکنیم و سیوش میکنیم، کلوز اند سیو. خب پس تو ریکوایرمنت هامون فایر استور هم اضافه شد. حالا که این رو اضافه کردیم باید یه بار دیگه در واقع دیپندنسی هامون رو نصب بکنیم، اینستال بکنیم که این API های فایر استور هم برای ما اضافه بشه. طبق همون چند ثانیه طول میکشه و اون چیزهایی که برای فایر استور هم احتیاجه به ما میده. خب نکته ای که هست، حالا ما باید برای دیتابیسمون یه سری کار جدید بکنیم. یعنی دیگه اون چیزهایی که قبلا برای کرییت و دیلیت و اینها گفته بودیم قطعا دیگه کار نمیکنه، چون اونا برای این مموری بود. حالا داستان ما یه ذره انگار عوض شده. دیگه الان نیاز به دستورات فایر استور داریم. این رو هم الان با هم میریم انجام میدیم که دیتامون توی فایر استور ذخیره بشه. خب بریم ادامه کار رو با هم ببینیم. ما اگه یادتون باشه یه فایل دیبی داشتیم اینجا. تو این فایل دیبی ما دیگه یه سری چیزها رو اینجا احتیاج نداریم. چی رو احتیاج نداریم؟ این دیگه این دیبی که بود، این جندکس آیدی و اینها رو دیگه احتیاجی نداریم تا اینجا. خب به جای این چی میخوایم؟ به جای این باید بگیم که API های فایر استور رو برای ما ایمپورت بکن، چون نیاز داریم که الان با دیتابیس فایر استورمون کار بکنیم. خب بعد از این ما احتیاج داریم، چون ما گفتیم تو فایر استور ما داکیومنت داریم. حالا داکیومنت رو باید به دیکشنری تبدیل بکنیم. یه متد ساده ای هم باید بنویسیم که در واقع اینها رو بتونیم به هم تبدیل بکنیم. خیلی چیز عجیبی نیست. یه متد ساده هم اینجا برای این کار می‌نویسیم که داکیومنتمون رو بتونه به دیکشنری تبدیل بکنیم. خب حالا قطعا دیگه ریدبوکمون مثل ریدبوک سابق نیست. ما باید الان از API های فایر استور استفاده بکنیم. اینجا در واقع دیتا لیرمون کاملا عوض میشه. کرییتمون رو هم باید عوض بکنیم. آپدیتمون رو هم به همین ترتیب. دیلیتمون هم به همین ترتیب و لیستمون هم قطعا به همین ترتیب. خب ما اپلیکیشن سرورمون رو یه بار استاپ کرده بودیم. دوباره باید اپلیکیشن سرورمون رو مجدد استارت بکنیم. همون دستوری که اون دفعه استفاده کرده بودیم مجدد استفاده میکنیم که اپلیکیشنمون ران بشه. خب بریم ببینیم که این دفعه چه اتفاقی برامون میفته. میریم سراغ ادبوک. حالا مثلا من چند تا تی میزنم فقط که داشته باشیم. سیو شد. بوکس یه دونه، حالا مثلا جی میزنم، باز هم سیو شد و میبینید تو لیست من الان 2 تا بوکی که ایجاد کردم وجود داره. ما رو فرمت دهیش خب خیلی هم کار نکرده بودیم. یه نکته ای که وجود داره، الان ما توی فایر استور در واقع دیتابیسمون اگر بریم همه این رکورد ها رو میتونیم با هم ببینیم. اگر نگاه بکنید یک بار اینجا رو
رفرش بکنیم میبینید که یک کالکشن بوکس برای ما درست کرد، 2 تا رکورد که آیدیاشو خودش در واقع آیدی هش قرار داد و این 2 تا بوکیه که من اینجا دارم. حالا اگه وارد اپلیکیشنمون بشیم، این اون ورژن قبلی است، من هنوز براوزرش رو نبستم. اگر وارد اپلیکیشنمون بشیم این 2 تا رو داشتیم. اگر نگاه بکنید من این 2 تا رو اینجا دارم، جی جی و تی تی، اونهایی که درست کرده بودم. خب حالا بیام برم این جی جی رو دیلیت بکنم. دیلیت شد. خب اینجا اگر ما نگاه بکنید ببینید که اون جی جی رو دیگه اینجا نداریم، یعنی صفحه اتوماتیک رفرش شد. خب حالا من فکر کنم دیتایی که ایجاد کردم خب خیلی جالب نبود، چون میخواستم سریع تایپ کنم. بریم یه تایتل خوب بزنیم، دوباره بگیم مثلا The power of your leadership. آترش آیه جان مکسول هست که ما حالا مکسولش رو میزنیم. دیت پابلیشش فکر میکنم اگر درست کردم باشه 2023 بود و حالا دسکریپشنش هم که مال انتشارات نیویورک تایمز هست. خب این رو هم سیو میکنیم. الان اگر این رو سیو بکنیم برید توی اینجا فایر استورمون رو یه رفرشی بکنیم میبینید که این کتاب هم به عنوان یک کتاب دیگه اینجا هست. دیدید که یک اپلیکیشن خیلی ساده اومدیم با پایتون و فلاسک ساختیم، اپلیکیشنمون رو دیپلوی کردیم بدون اینکه نیاز به هیچ سروری داشته باشیم، بدون اینکه نیاز به هیچ اینستالیشنی داشته باشیم. البته که ریکوایرمنتس هامون رو اد کردیم، ولی اون که خب دیگه اد دیپندنسیه دیگه، دیپندنسی ها رو اد کردیم، ولی هیچ کانفیگوریشن خاصی انجام ندادیم که بگیم که خیلی ادمین خاصی انجام دادیم. میبینید که چقدر راحت ما میتونیم یه وبسایت درست بکنیم. الان فقط کافیه که من یه آی پی پابلیک روی این وبسایتم ست بکنم که تو ویدیوهای دیگه بسیار اینو انجام دادیم و شما این رو خواهید داشت و هیچ نگرانی خاصی ندارید. ویدیو امروزمون یه ذره طولانی شد، من زیاد بیشتر از این در واقع توضیح ندم، زیاده گویی نکنیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. من سعی میکنم که این کدها رو توی کپشن یا توی حالا کامنت ها قرار بدم که بتونید ازش استفاده بکنید، ولی کدها هم خیلی چیز عجیبی نیست. من یه بار آروم اسکرول میکنم روی این دی بیمون و فایل های دیگه‌مون که اگر خواستید بتونید بعدا خودتون نوت بردارید یا اسکرین شات بگیرید، ولی حتما هم تکستش رو میذارم که اگر خواستید استفاده بکنید. قابل دانلود هم هست یا لینک دانلودش رو براتون میذارم، ولی یه بار هم آروم روی فایل های مهمش در واقع اسکرول میکنم چند ثانیه که اگر خواستید بعدا بتونید اسکرین شات بگیرید. این فایل هامون بود که تونستیم ازش استفاده بکنیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.